سلام، من سیاوشم و تقریبا بعد از 2 ماه دوباره در خدمت شما هستیم. امشب اومدیم به گذر گردشگری باب همایون واقع در میدان امام خمینی. بیارین همینجوری که می‌بینید در کنار من مترو هم هست و از این گذر گردشگری لذت ببرید. اگر ویدیوی گذر گردشگری آب آتش ما رو دیدین، بعد نیست بدونید که در حال حاضر اونجا جشنواره آش در حال برگزاریه و حتما یه سری بزنید. لینک ویدیو رو این بالا براتون قرار میدم. همراه ما باشید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. باز هم پوزش می‌طلبم بابت این 2 ماهی که در ویدیو تأخیر به وجود اومد. درگیر سری کارهای شخصی بودم و بعدش هم با عریضه کرونا تمام شد که یه مدت مدیدی نبودم. ان شاءالله از این بعد مجددا با نظم ویدیوها رو از اول منتشر خواهیم کرد. همراه ما باشید تا بعد.